یه روز من و اسماعیل لوچه رفتیم تو باغ دم در کوچه. دور و برا باغ چرونی رفتیم با اسماعیل میمونی. درست خلا تا پات بودیم، میمو حجی ولات بودیم. کردیم تا دم باغ بالبالی، جارو را داد دست اسماعیلی. در بدر ای بهش جاشه، هر جا برد بختش باش. گفت یخت ریشه برکن، بعدم قولنج ما بشکن. آشغالا را پارو زد، آب پاشیدیم، جارو زدیم.